روز 29 آگوست سال 2022 یک مناقشه اولیوی در خانواده زادگان تاجیکستان در یک منزل اجاره در خیابان متالیستا 38 در قسمت شمال و شرقی شهر سنت پترزبورگ روسیه با عاقبت‌های مدهش انجام یافته است. نشریه محلی مایک 78 خبر داد که در جریان مناقشه شوهر بجال به بدن همسرش چندین ضرب کورد زده، ده قبرغه او را زده شکسته است. در این باره به پلیس برادر جبر دیده زنگ زده خبر داده است. مرد بجال 36 و همسرش 33 سال داشتند. سبب چنین مناقشه خونین در این عائله مهاجران تاجیک هنوز معلوم نیست. مرد بجال را کارمندان پلیس دستگیر کردند. حالا مسئله گشودن پرونده جنایتی به ضد او با اتهام رسانیدن آسیب وزین به سلامتی در دست بررسی قرار دارد. بر اساس ماده 111 کودکس جنایتی روسیه به این مرد برای قصداً رسانیدن آسیب وزین به سلامتی همسرش همچون جزا تا 10 سال زندان تهدید میکند. طبیبان وضع جبر دیده را میانه وزنین ارزیابی میکنند. تشخیص طبی در نتیجه لطوکوب شوهر شکستن 10 قبرغه این زن را تصدیق کرده است. همچنین طبیبان در بدن این زن زخم‌های زیاد کورد را معاین و تشخیص کردند.